من زمانی که قرار میشه کاری انجام بدم اینجا شروع کنه کار کردن و متاسفانه نمیسته. مثل یه آلویی که میندازی گوشه لپت خیس بخوره، این هست و دائم داره کار میکنه. کار به جایی رسیده که رفتن ورس دارن میخورن. به کورنر ماکان مهرپویا خوش اومدید. ماکان راهبر خلاقیت، فیلمساز تبلیغاتی. آخرین فرصت منم که کمک بکنم این ایده بیخود اشتباه 10% 15% کار بکنه. امروز به کوزی کورنر اومد تا با هم در مورد کوزی کورنرش صحبت کنیم. ببین من اون شب از اتوبوس نپریدم پایین که خلاقیتم رشد بکنه. در مورد این که خلاقیتش چجوری شکل میگیره، وابسته به چه چیزهایی صحبت کردی. تجربیات ماست که توی کشوهایی تو جاهای مختلف حافظه ما قرار دارن و تو نیاز داری که اون کشوها رو دونه بدونه باز کنی، فایلاشو مثل این کتابخونه ها فایلا رو هی ورق بزنی برسی به یه چیزی که شاید به دردت بخوره، یه کلیدی پیدا بکنی شاید یه دری رو باز بکنه. در مورد تأثیرگذاری که خلاقیت تبلیغاتچی‌ها میتونه روی جامعه داشته باشه صحبت کردی. یا آگهی یه جوری ساخته شده که فرقی نمیکنه برای چه برندیه ولی تو دقیقاً میفهمی کدوم رفیق دینو ساخته. در مورد احساس وظیفه‌ای که باید توی ما شکل بگیره برای پیشرفت و رشد نه تنها خلاقیت که حتی اقتصاد صحبت کردی. و همین باعث میشه که تو زمانی که داری می‌نویسی به این فکر نمی‌کنی که این تیکه رو شاید مشتری دوست نداشته باشه. میگه من می‌نویسم چون میدونم برای مشتری کار میکنه. اگر فکر میکنید این موضوعات براتون جذاب میتونه باشه، با من و ماکان مهرپویا همراه باشید. آمارای ما داره بهمون نشون میده که بیشتر از 60% کسایی که دارن کوزی کورنر رو میشنون یا میبینن پلتفرم‌های ما رو دنبال نمیکنن. چرا این کار میکنید؟ دنبال کنید دیگه. ببین واقعیتش اینه که یه ذره قصه فکر کردن من فرق میکنه. من زمانی که قرار میشه کاری انجام بدم اینجا شروع کنه کار کردن و متاسفانه نمیسته. مثل یه آلویی که میندازی گوشه لپت خیس بخوره، این هست و دائم داره کار میکنه. کار به جایی رسیده که رفتن ورس دارن میخورن. ورس چی؟ رفتم دکتری مش قرص من داده که یه ذره بتونم شب حداقل بخوابم، چون من حتی شب خوابشم میبینم و اینا هی تو هم میره هی هم زده میشه، هی جدا میشه، هی برمیگره و همه چی داره اینجا اتفاق میفته. آدمایی که برای یه تایمی رو با من میگذرونن متوجه این قضیه میشن وقتی من درگیر کارم به شدت تو سکوتم، انگار که مثلا توی خلسه‌ای دارم به سر میبرم، هر جایی که وارد اون فکر میشن و به خاطر همینه که نوشتن ایده ها واسه من 10 دقیقه 20 دقیقه طول میکشه. یعنی من حتی شده که یه وقتی دارم میرم جلسه سناریو ارائه بدم یا ایده ارائه بدم تو اسنپ دارم مینویسم، لپتاپم باز کردم، در قفل کردم قبلش، لپتاپم باز کردم و دارم مینویسم چون تا آخرین لحظه هی داره قول میخوره. شاید کوزی کورنرم مغزمه، نمیدونم، یعنی یه بخشی از مغزمه که به شدت فعاله و بیش فعالی داره اصلا و این باعث میشه که هر بار که یه ایده میخوام کار بکنم خیلی اذیت بشم. یعنی مثل یه چیزی میمونه که باید، میدونی، مثل یه جوشی میمونه که هیچ کاریش نمیتونی بکنی تا برسه و درش بیاری. یعنی دکمه خاموشش دارم نمیتونی بزنی. دکمه خاموشش چیزی که یاد گرفتم کار فیزیکیه. یعنی چی؟ کاری که فکر کردن نخواد. ظرف شستن، کمد بیرون ریختن، بازی کردن، فیلم دیدن، یه چیزای فیلم نه بشینی مثلا آگراندیسمان بکنی، مثلا بشینی مارول ببینی، چیزی که فکر نخواد. اونجاها باعث میشه که من یه ذره آروم بشم، یه ذره انرژیم غذا درست کردن، اینا باعث میشه که یه ذره فکرم آروم بگیره. وگرنه اگر قرار باشه که چیز بکنم، مثلا صبح ساعت 7 صبح که بیدار میشم، ممکنه که تا ساعت 5 بعد از ظهر یه نقطه نشسته باشم
و همینجوری دارم فکر میکنم. این شده سبک من. یعنی تکنیک ها رو بلدم توی جلسه 2 ساعته بشینم با یه تیم یا تنهایی یه چیزی سرهم بکنم، اتفاقا کارم بکنه. ولی اون ایده خوبه، اون چیزی که دوست دارم که توش لحظه وجود داشته باشه، مومنتومایی وجود داشته باشه، باعث میشه که من خیلی برگردم به تجربیاتم. برخلاف اون چیزی که خیلی اصرار دارن روش، من خلاقیت خیلی تکنیکال نمیبینم. تکنیک هایی داریم برای انجام دادن کار خلاق، ولی چیزی نیست که از درون ما بیاد. چیزی نیستش که بگیم که مثلا به ما الهام میشه. شاید یه وقتی هم بگیم الهام میشه، ولی نمیدونم مثلا یه خدای فرشته رو میفرسته میگه که عزیزم این سناریو مالتو، نه اینو نداریم. تجربیات ماست که توی کشوهایی تو جاهای مختلف حافظه ما قرار دارن و تو نیاز داری که اون کشو رو دونه بدونه باز کنی، فایلاشو مثل این کتابخونه ها فایلا رو هی ورق بزنی برسی به یه چیزی که شاید به درت بخوره، یه کلیدی پیدا بکنی شاید یه دری رو باز بکنه. به خاطر همینه که من فکر میکنم که همونجور که لینچ میگه، البته لینچ اون در مورد اون الهام هم صحبت میکنه که شاید با احترام من خیلی پسندم نباشه، ولی اون بخشی که در واقع در مورد catching the big fish، صید ماهی بزرگ حرف میزنه، همینه دیگه. شما وقتی یه ایده کوچیکو به دست میاری باید اونو تبدیل کنی به تومه‌ای برای ماهی بزرگتر، اونو تبدیل کنی. خب همینجوری که نمیشه، باید به این ترتیب به یه جاهایی توی این مغز شگفت انگیز در واقع مراجعه بکنی و چیزهایی که از قبل به دست آوردی رو توی زندگیت اونا رو به کار بگیری. از کتاب و فیلم و دیدن تئاتر و تجربه موسیقی شروع میشه تا سفر و روابط و تجربیات کودکی و تمام اینها رو باید هر دفعه بریزی بیرون مثل کمد آقای ووپی و اون چیزی که لازم داری رو در بیاری و بعد دوباره طول میکشه اول بخوای به چیزی سر جاش. در این من میگم کار خلاق کار کارمندی نیست. خیلی از بچه‌ها به عنوان کارمند دارن توی ایجنسی رو کار میکنن یا حتی توی کلاینت سایت دارن کار میکنن به عنوان کریتیو دایرکتور یا به عنوان شغل مشابه، ولی من نمیفهمم واقعا چطور اون ذهن خسته نمیشه، چطور اون ذهن میتونه کار یونیک بسازه وقتی تو کارمندی و هر روز باید کارت بزنی. من کارت میزنم که مثلا برم سر کار، بعد از اونجا خلاقیتمو شروع بکنم، بس از 5 که تموم شد من دیگه باشه خلاقیتمو خاموش میکنم میام بیرون. شاید بعضی این توانایی داشته باشم، من کتمان نمیکنم، ولی برای خود من یه ذره نشدنیه. آره ببین خیلی نکته جالبی داری میگی که وقتی احتیاج داری به خلق کردنه، حالا میریم واردش هم میشیم که چه چیزیه چه تعریفی داره، تو ناخودآگاهت ذهنت درگیر مسئله میشه، شروع میکنه هی کندوکاو کردن توی اون کتابخونه‌ای که تو مغزت وجود داره، حالا بصری، صوتی، تجربه‌ای، حسی، هرچی، و بعد هی ایده ها شکل میگیره. نقطه شروع چیه؟ یعنی چه چیزی باعث میشه که یهویی ذهن بپره وسط شروع کنه درگیر شدن با اون مسئله؟ خود مسئله چیه؟ مثلا عارفی بریف برات که میاد ذهن درگیر میشه. توی موضوعات غیرکاری از چه جنسیه؟ مثل اون کابوی تنهای توی فیلم های وسترنیم، مثل یوجین بوی. ماها اونایی هستیم که از یه جایی توی روزی یه جایی مشکلی پیدا کرده، تنها میرسیم اونجا، حالا سوار اسبمون یا سوار سفینمون یا پای پیاده، و آدما به همون یه پولی میدن که ما مشکلشون رو برطرف بکنیم و وقتی تموم شد تو غروب با اسبمون یا پیاده یا با سفینه دور میشیم با یه موزیک فوق‌العاده و قاب‌بندی عالی. آره شاید اگه خوب بود شاید قسمت دورم بهمون بدن، شاید قسمت سریال هم ازش بسازن. سریال بشه.
شاید اتفاقا اون آدمی که داره به تو کمک میکنه از تو بهتر باشه و یه اسپیناف با اون بسازد تو رو فراموشت بکنه. تو زندگی شخصی من بازم برای خودم بریف تعریف بکنم. آره من یه ها اگه بفهم توی چیزی خیلی ساده استراب میگیرم. اونجا تو نمیتونی بگی خیلی خب من الان لحظه همین که بمون من میرم فکر میکنم یه بریف آماده میکنم. نه، اونجا اون هوش هیجانی که کمکت میکنه. ببین یه اصطلاحی رو دوستی چند سال پیش به کار برد که من این اصطلاح ازش دزدیدم و خیلی استفاده میکنم ازش، چون دیگه استفاده نمیکنه، شغلشو عوض کرد و اینا. یه بار گفتم رضا داری چی کار میکنی؟ تو اصلا هیچ کاری نمیکنی. دوره‌ای بود که من تازه ایران از راه انداخته بودم و خیلی داشتم کار میکردم و بالا و پایین و فلان از زندگی خانواده همه چی به هم ریخته بودم، فقط تمرکز روی پلتفرم ایران از و پلتفرمم که نبود، در واقع یه گروه تلگرامی بود تازه داشت راه میافتاد. من رضا چی کار داری میکنی؟ تو هیچ کاری نمیکنی. گفتش که دارم ول میچرخم. گفتم که خب بعده که گفت نه ببین ما 2 تا چیز داریم، یکی ول چرخیدن، یکی پرسه زدنه. ول چرخیدن یعنی کلا رها کردم، استراحت دارم میدم به مغزم، هیچ کاری نمیخوام بکنم، میخوام آروم بشه، بخارش بخوابه، خیلی گرمش شده. یه مثلا پرسه زدن داری. پرسه زدن مال زمانی که تو میخوای یه کاری رو شروع بکنی، صورت من در آوردی یا دنبال تو کتاب نمیم دنبالش، چیزی که حالا من از رضا دوستم قشنگ بود. آره. گفتش که یه وقتی از تو یه کار خلاق میخوای شروع بکنی ولی لفتش میدی، به جای اینکه شروع بکنی همونی که گفتم میذاری خیس بخوره، فیلم میبینی، موسیقی گوش میدی، کتاب میخونی، نمایشگاه میری. اینو اسمشو پرسه زدن ذهنی میگی؟ گفت من فعلا تو مرحله ول چرخیدنم ولی به اون مرحله میرسم، جایی که مغزت دوباره شروع میکنی انگار ورزش میدی، انگار شروع میکنی دوباره با ذهنت بازی کردن، وارماپش میکنی که شروع کنه کار کردن. یه وقتایی پیش میاد که ما توی ول چرخیدن یا تو پرسه زدنیم که سفارش میاد. خب اونجا یا میتونیم کار رد کنیم یا میتونیم اول حساب بانکیمون رو نگاه میکنیم بعد یا رد میکنیم یا میگیم اوکی. بدترین جا همونجاست که ذهن آماده نیست یا ذهن داغ کرده و تو باید کار انجام بدی. و بارها شده که تمام این سالها که من زمانی رفتم مثلا سر ضبط که آماده نبودم یا زمانی ایده ای رو نوشتم که ذهنم آماده نبوده و جواب نداده اون وقت، یعنی خروجی که می‌خواسته رو اون خروجی که می‌خواستیم نشده، کار نکرده. آره. یه شعاری من نوشته بودم برای یه خط موبایلی که این خط رو بگیر و بیا و دوست هم داشتمش، ولی وقتی که این رفت واسه اجرا من ذهنم خالی کرد و رفتم سفر، شروع کرد ول کرد. آره ول چرخیده، واقعا داشت ول میچرخید تا من رفتم سفر، چون دیدم دیگه نمیتونم، مثلا نمیکشه ذهنم. سفره اون وقت حکم پرسه زدن رو داشت یا میخواستی جدیتر به اون ولگردی ذهنی؟ من احتیاج داشتم که یه ذره آروم شم، یعنی انقدر ذهنم شلوغ بود احتیاج داشتم که خودم و ذهنم و زندگیم و همه چی آروم کنم و خروجیایی که برای من میومد و من نمیدیدم. بچه‌ها طرح میزدن، کار داشت میرفت اجرا، تو پیچ پرنده شده بود، داشت میرفت اجرا و من نگاه میکردم آقا دیدن یه دونه طرح بیلبورد تو گوشه چه کار سختیه و میدیدم اوکی میدادم، میدیدم هیچ استایی نمیدادم، همش اوکی بود. تو حوصله نداشتی، یعنی اصلا میخوام بدونم این که میگی مثلا به یه لولی میرسه که لازم داره بره ولگردی یعنی چی؟ چون پرسه زدن رو متوجه شدم داره میره میچرخه جاهای مختلف که ایده رو به قول خودت بذاره خیس بخوره، کاملتر بشه، دم بکشه. ولی این که میگی گاهی اوقات لازم دارم که برم، یعنی ذهن لازم داره بره ولگردی کنه که آروم بگیره، اون بخارش بیاد پایین. نمیفهمم یعنی چی. هر آدمی مخصوصا ماهایی که توی کار هنر و خلاقیت و چیزایی به هر ترتیب اینجوری هستیم که
عینی میشن در نهایت. این مسئله رو داریم که به یک کفایتی برسیم. کفایت رو چجوری اساسش میکنیم؟ وقتی یکی میگه دمت گرم، وقتی یکی تو سوشال مدیا میگه که مثلا این کار رو ببینید چقدر خوبه، وقتی مشتری شب عید نشستی تو خونه یهو برای تو یه تقدیرنامه میفرسته. این اون لحظات کفایته. ولی یه وقتی هستش که تو کار میکنی و میبینی به اندازه زحمتی که داری میکشی تشویق نمیشی و بعد شروع میکنی تشویق، حتی منظورم تشویق پولیه. آقا یکی از بزرگترین تشویق‌هایی که برای ما وجود داره که پولمون رو سر وقت بدید، کامل بدید، سر وقت دادن، کامل و سر وقت بدید. یعنی مرسی، واقعا بیشتر از اینا نمیخوام. این اتفاق نمیفته اصولا، خیلی کم پیش میاد. و وقتایی هم که مثلا چیز میشه تاش مثلا یه جوریه انگار که من اینجوری فکر میکردم، انگار که مثلا طرف داره به من لطف میکنه، دستمزد من رو داره میده. و یه روزی فکر کردم نه، این خروجی هم خیلی خروجی باری که علا دمت گرمی نبوده. اونا هم که اومدن زیرش مثلا اینجوری منتج رو زیرش نوشتم، رفیقام بودن. نکنه من کارم بده، نکنه من اصلا هیچ کاری بلد نیستم، نکنه که من ضعف دارم تو کارم، نکنه. آقا من باید خاموشش کنم. من نمیتونم به دام اوورتینکینگ بیفتم توی تخصصم. این بلاییه که سر هر کسی میاد. نکنه فلان. اونجاست که من دچار برنات مغزی میشم. زمانی که اون اوورتینکینگ سر عدم کفایت انقدر بالا میره که تو فکر میکنی نکنه من اصلا اشتباهی اومدم، نکنه بقیه پشت سر من دارن حرف میزنن، نکنه مثلا اینا دارن در مورد من میگن، اونجوری داره من از اون ته نگاه میکنه، نکنه پوست خندش به خاطر اینکه یاد چیزی که از کار من افتاده. میدونی که بهش ایمپاستر سیندروم میگم و خیلی شایع بین آدمایی که دارن کار خلاق انجام میدن، مخصوصاً سر جاها، پروژه ها و خروجی هایی که استقبال ازش میشه. این دائم خودشون رو دارن میبرن زیر سوال. آره ببین مسئله همینه. مثلا من خودم هم یه کاری رو که ساختم نگاه میکنم، بعدن نگاه میکنم عجب مزخرفی، یا میگم که اینجا چرا من ندیدم، این همه وقت مثلا فرصت داشتم اصلاح بدم، چیز بکنم، ندیدم من اینا رو. تکرار میکنم. از چی خوشش اومده؟ هر از چنگایی میرم مثلا توی جایی که سوشال مدیا که نمونه کارم گوشم، یه سری رو پاک میکنم، یه سری رو هاید میکنم. چه مزخرفیه. بعد تعجب میکنم وقتی مثلا مشتری منو میبینیم که واقعا ما مثلا 1 سال با این داریم کار میکنیم. یه دونه آگهی واسه آب ساخته بودن، 4 سال این پخش شد و خود مدیر عاملشون یه بار برگشت گفت هر بار که ما رو پخش میکنیم بین 2 نیمه فوتبال، نمیدونم تا چند دقیقه اینقدر درصد افزایش تراکنش داریم روی USSD. در حالی که اون آگهی واقعا 15 دقیقه زدتش طول کشید. یعنی ما گرفتیم یه برداشت، بعد دیدیم که خوب شد که یه برداشت دیگه هم بگیریم. همون برداشت اول در اومد. همون عین اولیه شد، چون دوستان بازیگر تئاتر بودن. خب سوم دیدیم اونم در اومد. خب یه دورو بزنیم اینور، دورو بزنیم اینور، کلا شد یه رو. جمع کردیم اومدیم. و خیلی شاکی شدم چرا ضبط نکردید. ضبط رو کنسل کردیم، ما گرفتیم تموم شده. یه وقتی اونجوری کار می‌کنی، یه وقتی تو کلی انرژی میذاری، کلی کار می‌کنی، ولی به خاطر اینکه دلت نیست، به خاطر اینکه کانسپت ماجرا نگرفتی، اون کانسپتش هم نمیشه گفتا، اون سرنخ ماجرا رو نگرفتی و باهاش همزاد پنداری نمیتونی بکنی و آدمی هستی که نمیتونی جدا بکنی احساساتت رو از کارت و برعکس کار از احساساتت، کار خوب در نمیاد. ما داشتیم در مورد این صحبت میکردیم که چه جایی احساس به ولگردی پیدا میکنه مغزه و الان متوجه شدم اون کارهای از اون جنسی که میگفتی من باهاش کلیک نمیخورم، ذهنم درگیرش نمیشه، که همون در لحظه شروع کنه ایده ها اومدن،
و خودم رو مجبور میکنم که در موردش فکر کنم یا اصلا بپذیرم چیزی که میخوان رو، تو رو هی هول میده به یه جایی که خودت رو زیر سوال ببری. یعنی انگار یه عذاب وجدانی میگیری که بابا من اینو نباید میپذیرفتم، نباید این پروژه رو قبول میکردم، ولی مجبورم. حالا چه کار بدیه نکنه اصلا من این کاره باشم، اوضاع خرابه. بعد تمام شایستگی ها و تمام دستاوردهایی هم که تا قبلش داشتی این مدلی میبری زیر سوال. آره. خب حالا من یه سوال دارم، این از این جنسه؟ آیا با اینم اتفاق میفته این احساس نیاز به ولگردی برای اینکه آروم بگیره مغزه، که چند تا پروژه‌ای که درگیر شدی باهاشون همزمان داری تجربه میکنی و اون به مغزت تو به خودت داره فشار میاره؟ اینم تجربه میکنی یا همه اون به قول معروف احساس برن‌آوت شدن اونوریه؟ ببین خیلی از اینا برمیگرده، اینو بگم، خیلی از اینا برمیگرده به یه اسکما یا تله‌ای به اسم تله زندگی نقص شهر که حالا کتاب هست همارشو میشه خوند و اینا. برای من خیلی اینطوری بود که دائم خودم رو مسئول چیزهایی میدونستم که به موقع انجامشون نمیدادم، ولی براشون راهکاری پیدا نمیکردم. براشون در واقع متاسف بودم که نمیتونم این کار انجام بدم و این تبدیل میشه یه اوورتینکینگ که من حتما آدم ناتوانی هستم، آدم تنلشی هستم، آدمی هستم که کار نمیکنم، آدمی هستم که دل نمیدم به کار کردن. در که نه به سادگی این چیزی بود که داشت یه جایش داشت من اذیت میکرد. اون جای ممکن بود که مفاهیم اجتماعی توش وجود داشته باشه. در واقع اینا رو من بلد نبودم. اینایی که من چطور میتونم یه جداسازی انجام بدم، اینایی که یه جاهایی ممکنه که مثلا تقصیر من نباشه، تقصیر کسی دیگه، یا اصلا تقصیر که موقعیت دیگه باشه، اصلا تقصیر کسی نباشه. ممکنه که مثلا طرف تو بچگی سگ سمتش پارس کرده تا به امروز سگ میترسه. تقصیر سگ یا تقصیر اون نیست، این مثلا یه چیز دیگه یه ترومایی، یه مسئله‌ای در کودکی پیش اومده و باهاش باقی مونده و درمان داره و اینا. همین قفل شدن ذهن، همین یه وقتی مرسی کارونت چند زیاد، همین کار نکردن ذهن، همه اینا در مورد خصوصا برخی از پروژه ها ممکنه یه اثری تو کودکی داشته باشه. ممکنه یه چیزی رو فعال میکنه که اون آسیبی که تو کودکی دیدی رو فعال میکنه و تو نمیدونی دلیلش اینه. یعنی اینطوری نیست که تو باهاش درگیر نشده باشی در لحظه یه چیزی پاپ کرده باشه تو ذهنت، تو ناخودآگاهت یک جاهایی که نباید رو درگیر کرده. دقیقاً. و این چیزی بود که من خیلی دیر بهش رسیدم و چیزی که لازمه که به نظرم همه همکاره مثلا جوان‌تر هم بدونن این قضیه رو، که اگر ما کریتیویم پس حداقلش تکنیکا رو بلدیم دیگه. تو اگر حتی با تکنیک هم نمیتونی یه ایده در بیاری، پس برگرد به ریشه ها، برگرد به اون بریفه، برگرد به اون چیزه. یه وقت اصلا نمیفهمیمش. مثلا برای من امروز بیاد که ما در مورد یک روغن مخصوصی که در فلان جای هواپیما یا در فلان جای کشتی به کار میره میخوایم یه آگهی بسازیم بی تو بی فلان اینا، من اینو نمیفهممش. میتونم برم بخونم. مثلا داستانی که این روزا خیلی باش مواجهیم داستان کریپتوه. من خیلی کریپتو رو نمیفهمم و خیلی هم هنوز وقت نداشتم بخونمش. به این تنی وقتی سفارش میاد از یه سمتی، من خیلی میشینم و گوش میدم که یاد بگیرم و وقت میذارم بابت این قضیه که یاد بگیرم. حتی در طول فیلم برداری من دائم دارم سوال میپرسم. به یه نکته خیلی جالبی اشاره کردی، گفتی که این مسدود شدن مغز، داغ کردن اون موتور خلاقه، یه بخشش تو ناخودآگاه تو داره اتفاق میفته و احتمالاً داره یک چیزی رو که نباید رو درگیر میکنه. حتی از یه طرحواره برای خودت توی تجربه شخصی خودت نام بردی. چقدر
کمک میکنه که تو روان خودت رو بشناسی توی فرایند خلاقه‌ای که داری. چقدر این آشنا شدن خودت با خودت، با حفرهات، با عقدهات، با طرحوارهات، کیفیت خلاقیت ماکان مهرپویا رو بالا برده. ببین رو در رو شدن ما روانشناس در واقع که به نظر این روزا خیلی بهش احتیاج دارن، یه مسیرهایی رو باز میکنه، یه سری مسیر باز میکنه جلوی ذهن آدم، پیش چشم آدم که قبلا نمیدیدتشون. تو چرایی ها رو نمیدونی. چرا من اینطوریم؟ چرا من بهم بر میخوره؟ چرا من غمگین میشم؟ چرا من نمیتونم کار بکنم؟ چرا ایده ای نمیاد؟ چرا هیچکی دوستم نداره؟ چرا هیچکی؟ تو زمانی که در واقع با یه مشاور شروع به گفتگو میکنی، کم کم دلیل این چراها رو متوجه میشی و از اونجا به خودت ربط داره که تا کی میخوای که خودت هم در کنار اون چیزی که داری مشاور میبینی اطلاعات خودت تو این زمینه بیشتر بکنی. واقعیتش اینه که اولین اتفاقی که میفته کنترل هیجان هاست در بحث روانشناسی و بعدش مدیریت کردن اون هاست. هیجان هم فقط به معنی مثبت یا منفی نیست. هر چیزی ممکنه که تقریبا از ترس تا خوشحالی همشون هیجان حساب میشن. همین باعث میشه که تو وقتی اون زمان با یه ویف کاری هم مواجه میشی و احساس میکنی که نمیتونی باش کار بکنی یا اتفاقا خیلی هیجان زدی باش کار بکنی، برگردی به ریشه ها، برگردی به اون تمرین هایی که قبلا انجام دادی، برگردی به اون چیزهایی که یاد گرفتی و اینو از یک منظر درونی تر نگاه بکنی. همونطوری که ما وقتی به لحاظ جسمانی آسیب میبینیم میریم دکتر معمولاً و پشت گوش نمیندازیم، روان ما هم نیاز داره گاهی اوقات به درمان و از خلال اونه که در واقع یه چیزهایی میاد بالا که تو میتونی تو کارت هم ازشون استفاده بکنی. شاید یکی از مهمترینشون قدرت نگفتنه. به خودت و به دیگران. اینکه تو زمانی که نمیتونی با یه چیزی ارتباط برقرار بکنی یا میبینی داره اذیتت میکنه و نمیتونی مدیریتش بکنی و احساس میکنی که داره در واقع روان تو رو به یه سمتی میبره که اصلا لزومی نداره به اون سمت بره، بگی نه ببخشید من این کار نمیکنم. با یه دوستی صحبت میکردم برای یه محصولی، برای سیگار در واقع، و تماس گرفتم گفتم ببین به طرز بامزه‌ای من یه بریف سیگار دارم. خودم خب سیگار رو ترک کردم به اون مفهوم سیگار کاغذی رو و خیلی دوست دارم که با هم دیگه بتونیم اینو کار بکنیم. گفت بعد گشتم سیگاری ترین آدم مارکت رو پیدا کردم برای ما. گفتش که ماکان من خیلی سیگار میکشم ولی هیچ وقت حاضر نیستم آگهی سیگار رو کار بکنم. نه ببخشید. این اون توان نگفتنی بود که آدم انتظار داره خودش هم بلد باشه یه جایی بگه نه من با فلان شرکت با فلان برند کار نمیکنم. من شنیدم که فلان برند بد حسابه با همکارای من، ضمن اینکه اصلا به دلایلی تو راحتی که پولتو میدن، ولی چرا من باید به همکارای خودم در واقع بدی بکنم و بشم یه جایگزینی برای اونایی که قبلا با مهارت کار کردن و دستمزدشون رو نتونستن به موقع بگیرن یا بهشون بی احترامی شده. من یاد گرفتم اینو بگم نه. من یاد گرفتم که اگر یه چیزی هستش که واقعا تو ذهنم نمی گنجه یا با تفکر من فرق میکنه بهش بگم نه. شاید خیلی راحت امروز در مورد چیپس و پفک و موبایل و اینا آگهی بسازم، خیلی هم برام مسئله نباشه، ولی در مورد بعضی چیزا خیلی راحت میگم نه. داری به نکته کلیدی اشاره میکنی ها. داری میگی که همونطور که خلاقیت ارتباط مستقیم با هوش هیجانی داره،
تو لازمه این که بتونی تو این کار خلاقت به اون جایی نرسی که سردرد بشه برات، اینه که خود اون هیجانات رو هم دقیق بشناسی، بتونی تفکیک کنی که این بریفه، این چیزی که موتور خلاقیت رو روشن کرده کدوم یکی از هیجانات تو رو درگیر میکنه. و اگر دیدی داره یک هیجاناتی رو که حس منفی داره بهت میده، بار منفی داره به وارد زندگیت میکنه، رو بفهمی، پیدا کنی و بعد به اون پروژه، به اون بریفه، به اون سفارشه نبگی. برای منی کار میکنه که این دوتا رو خیلی به هم دیگه چسبوندن. یعنی زندگی و کار من خیلی به هم دیگه چسبیده همچنان. متاسفانه برای من آسیبزاست کار کردن همچین برندایی، برای یکی شاید نباشه. همون آدمی که دارم میگم که توانایی رو داره که صبح بره سر کار کارت بزنه و تا 5 بعد از ظهر کار خلاقه بکنه، بعد کارت بزنه بیاد بیرون بره کافه و اصلا فراموش بکنه کارشو تا فردا، و تا شبم جواب تلفن نده و اصلا بگه خارج از ساعت کاری به من زنگ نزنین. خب اون فرق بکنه با من. آخه خروجیه اونا هم فرق میکنه دیگه. به من و توی پرولنسر احتیاجی ندارن که کار کنن اگه کار اونا درست انجام میشد. آره، هم آژانسا دارن سراغ من و تو میان، هم برندا دارن میان، به خاطر اینکه اون آره اون تیمه نتونسته نیازاشو برآورده کنه دیگه. بره همچنان دارن کار میکنن. یعنی تعداد حجم کاری که اون تیم ها دارن، با احترام به همشون که بخش زیادشون دوستای من هستن البته، همچنان دارن کار میکنن با ایده های تکراری، با شعارهای تکراری، با ساختارهای تکراری کارشون دارن میکنن. بعضی وقتا من خیلی تلویزیون بین در واقع نیستم، ولی یه وقتی پیش میاد آگهی رو مرور میکنم میبینم که یا آگهی یه جوری ساخته شده که فرقی نمیکنه برای چه برندیه، ولی تو دقیقاً میفهمی کدوم رفیقت اینو ساخته. میدونم چی میگی. یعنی مثلا همین جوری میبینی که مثلا امضای قشنگ سری دوزی. این اون چیزیه که همش من اصرار دارم که نباید اتفاق بیفته. اینکه ایده های ما کامل نیست، اینکه ایده های ما خیلی وقتا حالا بگیم تکراریه یا نمیشینه یا به اندازه کافی بگیم خلاق نیست، به این دلیله که به این دلیل نیست که من خلاق نیستم یا بریف مناسبی ندارم یا مشتری توش دست میبره یا چیزای این شکلی. و چیه؟ به این دلیله که نهایت تجربه اجتماعی و فرهنگی، اون کتابخونه که داشتی میگفتی فقیره. اینه مسئله. برای همین شخص مثلا خودت تجربه های عجیب غریب داشتی، تو حوزه های عجیبی موازی داشتی کار میکردی. ببین هیچ دیمونه‌ای شاید این کاری که مثلا من کردم نکنه که یه جایی فکر کن شبیه جاده چالوس ساعت 1 صبح از اتوبوس بپره بیرون و بگه میخوام بقیه راه اینجا تنها برم یا پیاده میخوام برم و لوکیشن کجاست؟ نزدیک جنگل‌های تارا در صربستان. تو به راننده اتوبوس که زبانش بلد انگلیسی هم بلد نیست اشاره بکنیم من میخوام تو همینجا پیاده بشم و تجربه فوق‌العاده ترسناکی باشه. چرا باید این کار بکنم؟ اولا که یه مقصدی رو در واقع من میخواستم برم که باید پیاده میرفتم و متاسفانه یک صبح رسیدم به نزدیکی مقصد، و دوم این که باید با یه سری چیزایی روبرو میشدم تو زندگیم. هر وقت که من در واقع توی مسیری قرار میگیرم که میترسم، اون شب فکر میکنم اون چشمای براقی که تو جنگل‌های صربستان داره به تو زل زده داره نگاهت میکنه به یه جایی که یه جاده یه کوهستانی، دقیقاً دارم میگم مثل ارتفاعات چالوس، و تنها چراغی که میبینی چراغ یه مغازه است که تا بهش برسی میبینی که چراغ یه ماشینی که جلوش روشن میشه، چراغ مغازه خاموش میشه و ماشین میره و تو تمام مدت امیدواری که بیاد به سمتت، به کاملا خلاف جهت میره و بعد تو اون تاریکی تو خیلی اتفاقی و بعد از کلی راه رفتن
یه تابلو چوبی میبینی که اون مقصدی که دنبالشی در واقع همون پشته و تابلو به این اشاره کرده، فقط روش نوری نبوده. خیلی اتفاقی میای یه سلفی بگیری که شاید آخرین سلفی زندگیت باشه و نورت گوشیت میتابه به یه تابلوی پشت سرت و یه عکس قطار میبینی و میفهمی که همین راحتی همونجوری که پیاده شدی پشت اون تپه بوده و تو ندیدیش. ببین این تبدیل میشه به تجربه یونیک تو زندگی آدم. پیشینیان ما روی 4 دست و پا داشتن راه میرفتن، چه تفاوتی شد بین اون گونه و گونه‌ای که در واقع اجداد نزدیکتر ما رو شکل دادن، روزی که اجداد ما یاد گرفتن رو 2 تا پاشون وایسن، قادرن تونستن دورتر رو ببینن، یه افق وسیع‌تری رو ببینن. چه ضرری براشون داشت؟ حالا اون موجودات دیگه هم اینا رو می‌دیدن. یعنی خطر بیشتر میشد براش. تو وقتی که یه امکان بیشتری پیدا میکنی، خطر هم برات بیشتر میشه و به همین واسطه توی شرایط سختری قرار میگیری و بعد حالا واسه اون چیزای جدید هم راهکار پیدا میکنی. خیلی جالبه. به این اشاره کردیم که کار خلاقه کاری نیستش که تو از جنس کارمندی بتونی انجامش بدی. داری میگه تفاوت از این جنسه که یک سری آدما پاشون رو فراتر از اون منطقه هم نمیذارن، میرن خارج از اون، یک سری تجربیاتی رو اونجا به دست میارن. حالا مثالم زدی که بعد میاد وارد کارشون میشه و باعث میشه که بیان سراغش، ازش درخواست اینو داشته باشن که تو بیا اون کار خلاقه ما رو انجام بده. ببین من اون شب از اتوبوس نپریدم پایین که خلاقیتم رشد بکنه. نتیجهش این شد. ولی نتیجهشو یهو تو زندگیم دیدم. نتیجهشو دیدم تو زندگیم که تونستم کارهایی رو انجام بدم که قبلا شجاعتشو نداشتم انجام بدم. تغییر تو زندگیم ایجاد بدم. آره. پس باز داری به اون نکته که شناخت خودته اشاره میکنی. آره. و همین باعث میشه که تو زمانی که داری مینویسی به این فکر نمی‌کنی که این تیکه رو شاید مشتری دوست نداشته باشه. میگی من مینویسم چون میدونم برای مشتری کار میکنه. فقط در این صورت نمینویسیش که میگی اضافه کاریه. میگی این به درد نمیخوره، این به درد مشتری نمیخوره، به درد کارش نمیخوره. ولی در حالی که تو اگه قرار باشه که در واقع چیزی رو بنویسی که همش بترسی، خب میشه همین خروجی دیگه. یه چیزی میشه که سازمان گیر نده، ارشاد گیر نده، این گیر نده، اون گیر نده. خب اینجوری نمیشه که تو بنویس، بذار اصلاح بدن، بذار چیز بکنن. من حداقل کریتیوی تو ایران نمیشناسم هنوز که مثلا از گشنگی مرده باشه. یعنی نداشتیم هنوز اینو. کلا صنعت چون خیلی هم حالا عدد رقم‌ها بزرگ به نظر میرسه ها، ولی مثلا اینقدر بزرگ نیستش که به خاطرش آدم بکشن. نمیدونم مثلا بچه‌ای که بدوستن میگن که مثلا اینقدر دادم پول تبلیغات به ما بده، نیستش دیگه. یه چیز کوچولوی حجم تبلیغات ایران از پاکستان به شدت، کل رقم داشتم چند وقت پیش میخوندم، کل ترنوور مالی ایران فکر میکنم که قد فقط دیجیتال مارکتینگ پاکستانه. یعنی خبری نیستش. میگن قیمتا گرون شده، تو قیمتا دلاری حساب بکن. آگهی ساختی 2 میلیارد تومان خزینه کردی، میخوای بری تو جشنواره خارجی شرکت بکنی، تو بخش لو باجت رات میدن. تو یه بخش لو باجت وجود داره. آره 2 میلیارد دادن. آره 2 میلیارد دادم آگهی ساختن بفهم بخش لو باجت شرکت بکنید با این کوچولو موچولو که از خبری نیستش. پس به جای اینکه همش نگران این عدد رقم‌ها باشیم و بگیم آژانس‌ها چقدر پول دارن میارن که مثلا من کجا برم که اینقدر مثلا بیشتر در بیارم، به یه چیزای دیگه فکر بکنیم. به این فکر بکنیم که من امروز توی ایران اگر موندم، اگه قصد مهاجرت ندارم، اگه اینقدر شجاعت دارم که دارم یه آینده نزدیکی رو میبینم و هنوز پاش وایسادم، میمونم نمیرم و اینجا کارم رو ادامه میدم، با اینکه میدونیم که ممکنه که خصوصا امسال بسیار از برندها دیگه تبلیغات نداشته باشن به واسطه اینکه ترجمه اون پولا رو حقوق کارگرش رو بده یا زنده نگه داره برندش رو. مثلا رفتن در واقع 1401 به ما نشون داد که برندها یاد گرفتن
که بدون تبلیغات هم میشه فروخت. یعنی من شاید برای اولین بار بود که از علم مارکتینگ استفاده کردن، کمتر پول خرج کردن، بیشتر هم فروختن. فهمیدن که قضیه علمیه، تبلیغات یه بخشه در واقع ماجرای مارکتینگه. امسال هم قطعا این قضیه ادامه پیدا میکنه. ممکنه که خیلی از ماها فرصتهای کمتری داشته باشیم برای کار کردن. اما آقا تو وقتی موندی تو ایران، وقتی که پیه همه چیزی به تنت میمالی و بعضی اصلا میگن که خب من امکان رفتن ندارم. منظورم دقیقاً اون کسایی که نیت موندن باید بهترین خودتو بذاری. یعنی زمانی که من رفته بودم جنوب 15 کیلومتری مرز عراق، یه برند فیلمی داشتم میساختم همین چند وقت پیش. رفتم یه مدرسه‌ای، 2 تا پلان می‌خواستم بگیرم. مدیر مدرسه شروع کرد مدرسه رو برای من تور گذاشت نشون داد. مدرسه خیلی اتفاقا خیلی مدرسه مقاومی ساخته شد، چون قبلا سیل اومده بود. اینا یه مدرسه خیلی خوبی ساخته بودن اونجا. یه فایل به من نشون داد، این فایل کشویی اداری. بالاش مثلا 10 تا دونه کتاب بود. گفتم کتابخونه مدرسه است. کل فایلو؟ نه یا فقط روی فایل 10 تا دونه کتاب کودک رو هم بود. و من یه عکس گرفتم، اومدم تو توییتر نوشتم که عکس‌ها گذاشتم، گفتم اینو می‌بینید؟ مدیر مدرسه من گفت این کتابخونه مدرسه‌شه. و بعد چه اتفاقی افتاد؟ به فاصله 10 روز بعدش با کمک آدم‌هایی که مثلا نمی‌شناختمشون، بدون اینکه خودم تأثیری توش داشته باشم، من گفتم آقا من نه بلدم پول جمع کنم، نه جا دارم کتاب جمع کنم، نه بلدم پست کنم، اصلا پست کنم بلد نیستم. آدم‌ها جمع شدن، ارسال شد، عکس بچه‌ها، کارتونی که دوباره باز کردن. این چیزیه که تجربه اجتماعی رو میسازه تو ایران، تو هر کشور دیگه‌ای، و کم شده، خیلی کم شده. ماهایی که کار میکنیم با هم دوستیم و کار میکنیم، حتی فریلنسرها، جزیره‌های دور افتاده شدیم از هم دیگه. با هم دیگه حرف نمیزنیم، با هم دیگه دعوا نمیکنیم. بابا قبلا حداقل تو سوشال مدیا 2 تا دعوا با هم دیگه میکنیم، اون کارم دیگه نمیکنی. کار به جایی میرسه که حتی مثلا اینقدر حوصله طرف سر میره که بعد از مدت‌ها ناشناس موندن و اینا و میگه چیزی که من لگد میخوره، یا اگه میخوره آخ میگه، نه هیچی. بذار خودم معرفی کنم بگم کی بوده پشت این ماجرا دیگه. خوشم میاد معرفی میکنه پوفر. یعنی اینقدر دیگه همیشه بی تفاوته. مثل یه چیزی شده که دیگه کسی حوصله نداره کاری بکنه. در حالی که الان برای ما مهمتره، برای ما که تو بخش خلاقه داریم کار میکنیم و بعد تو بخش تبلیغات و مارکتینگ داریم کار میکنیم، مهمترین چیز اینه که بدونیم که ما مسئولیت داریم نسبت به این مملکت. هیچ تبلیغاتی در هیچ جای دنیا من سراغ ندارم شخصا که مثلا یه واکسنی کشف کرده باشه که جون بچه‌ها رو نجات داده باشه، یا از یه جنگی جلوگیری کرده باشه، یا نمیدونم یه زلزله اومده باشه مثلا یه تبلیغاتی مدیر خلاقه رفته باشه که بچه رو از زیر آوار کشیده باشه بیرون. روی سنگ قبر هیچ کسی هم نمی‌نویسن تهش فلانی تبلیغاتی بزرگ مثلا. نه دنیا رو داریم نه آخرت رو داریم، واقعا شغلمون این شکلیه. ولی حداقل خودمون میدونیم که میتونیم یه جایی روی اقتصاد تاثیرگذار باشیم، یه جایی میتونیم یه کاری بکنیم. طرف اومده یه محصولی داره میسازه، محصول سالمه، داره کمک میکنه. من مثلا به یه برندی چند وقت پیش گفتم که نه یا بگو که فیلتر چه میدونم روغن من هوا رو کمتر کثیف میکنه که مهمه، بیا بگو که من یه محصولی درست کردم که ضمن این که کارشو انجام میده، که وظیفه‌شو یا فیلتر دیگه بعد تمیز نگه داره، فیلتر هوا، فیلتر روغن و اینا، کاری میکنه که تو اگر هر 3 ماه یه بار فیلتر عوض میکردی، حالا هر 9 ماه یه بار عوض بکنی، مقاوم‌تره. تو رو این روزایی که وضعیت اقتصادیت خوب نیست، تو رو کمتر تو مزیق قرار میدیم. اون یه جا رو من کمک میکنم تو صرفه‌جویی بکنی. این جنس صحبتاییه که امروز به نظرم ماها باید انجام بدیم. ماها این فرصت رو داریم که امید بدیم.
که انگیزه ادامه بدیم، که انگیزه موندن بدیم، که انگیزه در واقع یه صبوری رو توی جامعه تزریق بکنیم که درست میشه. روزای سختیه، هممونم میدونیم روزای سختیه، هممونم مسئله مشکلات اقتصادی، اجتماعی، اقتصادی، همه هر چی که فکر کنی داریم. ولی این دلیل نمیشه که جامعه از هم دیگه باز بشه. من این فرصت دارم که تو 30 ثانیه برای یه اسپات تلویزیونی پولشو که دیگه داره میده، من جوری از زبون اون برند حرف بزنم که ضمن این که کارشو داره انجام میده یه همدلی هم ایجاد بکنه. امروز اتفاقاً وقتشه که یه سری برندها آیهی ارزونتر ولی همچنان امید دهنده بسازن. این از کجا میاد؟ این از اون تفکر سریدوزی کارخونه آژانس نمیاد. این از اونجایی میاد که خودت به عنوان یه فریلنسر نشستی بیرون و داری یه جور دیگه همه چیو میبینی و مستقیم جلسه داری خیلی وقتا با صاحب برند و مستقیم جلسه داری خیلی وقتا با آدم‌های توی ایجنسی‌ها و مستقیم میری کارخونه رو به چشم میبینی بدون اینکه بچه‌های دیگه باشن که هی سر تکون بدن و تایید بکنن و سوال میپرسی و فقط میفهمی آقا این کارخونه به خاطر قطع برق، من واقعا مونده بودم، گفتم کارخونه شما چقدر ضایعات داره. یعنی با ماشین ما میرفتیم اینا همینجوری ضایعات گفت به خاطر اینکه برقو که قطع میکنن این خمیره میمونه تو لوله ها. برقو برای چی قطع میکنن؟ برق یه وقتی کم میاد برق کارخونه رو قطع میکنن دیگه و ما یه روز بعدش فقط باید این لوله ها رو باز بکنیم، اینا رو بیاریم بیرون، دوباره پاکسازی بکنیم، دوباره مثلا یه روز فرصت داریم تولید بکنیم تا کی دوباره برق رو قطع کنن. یه وقتی میگن یه وقتی نمیگن. خب تو اونجا همدلی میکنی با صاحب این برند، کاری که شاید یه آژانس اصلا براش مهم نباشه، اصلا متوجهش نمیشه. یعنی همش داره فکر میکنه چجوری بسته 2000 میلیارد یا بسته 5000 میلیارد یا بسته چند هزار میلیارد یا بفروشه به این که اینقدر سودش بشه، اینقدر بتونه بازگشتش. من اونجا دلم واسه اون برنده میسوزه و بعد فکر میکنم این همچنان داره کارشو درست انجام میده، همچنان استاندارد داره. وقتی یه دستگاهی به من نشون میده میگه این دستگاه رو فقط من تو ایران دارم و با یه بدبختی به خاطر تحریم و اینا از آلمان آوردمش اینجا و از همه دانشگاه‌ها کار تحقیقاتی دارن به من میدن این کارو انجام بده، خب من میدونم که این با علیرغم این ضرری که داره میده که دست خودش نیست و تکنولوژی که در واقع چیز کنه محصول خوب داره دست مردم میده. خب اون زمان من معلومه که احساساتمو میذارم کنارش، سعی میکنم که یه جای یه چیز رو از عواطف انسانی قاطیش بکنم. درست یه چیزی هستش که خیلی همش حرف میزنیم ولی خیلی کم بهش عمل میکنیم که مردم کالا نمیخرن، مردم یه چیز دیگه میخرن، مردم حس میخرن، مردم عاطفه میخرن. اگر هنوز بعضی برندها تو ایران با بسته‌بندی قدیمی دارن فروش میرن و واقعا دارن هنوز فروش میرن و حتی جرئت نداره صاحب برندش دست بزنه، با این کلی حس و عاطفه اون توه. وقتی تو میای محصول ماشین مایع ظرفشویی تو تبلیغ میکنی، مایع ظرفشویی یه عمر همه بهش اعتماد دارن و میخرنش و فکر میکنن بهترین مایع ظرفشویی ایرانه و تو هم بسته‌بندیش تغییر ندادی. وقتی میای میگی من فرمولاسیون رو تغییر دادم و فاقد پارابنه، اونجا دیگه نمیخرنت، چون میگن این یه چیزی رو از اون گذشته کند یا باید کلن با اون محصول بای بای بکنیم یا باید تبدیل بشی به یه چیزی که همون گذشته ها رو ادامه بعد نوستالژی بفروشی به آدم. یه اعتماد خانوادگی از خانواده رسته به خانواده بزرگتر، رسته به خانواده کوچیک‌تر، رسته به خانواده تو، اونو در واقع بفروشی. یه سوالی تو ذهن من هست از اونجایی که داشتی در مورد
خارج شدن از اون منطقه امنه و تجربه های مختلف رو سراغش رفتن گپ میزدیم. خب شخص تو حوزه مثلا نشر کار کردی، جدا از فیلمسازی تبلیغاتی مستند کار کردی، بعد اومدی رفتی کارهای صنفی کردی، ایران ادز رو انداختی، جشنواره رو انداختی، کارهای مختلف از این جنس انجام دادی، کتاب نوشتی، حتی اگه اشتباه نکنم ترجمه کردی. خب اینا چه چیزهایی رو باز دوباره داشته به تو اضافه میکرده که هی پشت هم انجام میدادی و میرفتی انگار مرحله به مرحله جلوتر. حتی من خاطرم 1-2 بار چند سالی رفتی خارج از ایران کار کردی، دوباره برگشتی. اینا چی بود؟ از چه جنسی بود ماکان؟ به من یه اصطلاحی کلا نمیفهمم، قبلا خودم هم تکرار میکردم ولی این یه چیزی که از ذهنم پاک شده و مفهومش رو خیلی نمیفهمم. اونم اینه که بعضی میگن که بیکارم، همکارام منظورم. بیکارم یعنی چی بیکارم؟ من کار فقط همینه که بری بنویسی برای برند پول در بیاری، یا اینه که بری پشت دوربین؟ پروژه داشتن منظورشونه. پروژه داشتن نداشتنه موازی با کار کردن نکردن است. یعنی چی؟ تو وقتی کارم نداری همون پرسه بزن، یه کاری بکن، یه کاری بکن واسه خودت، واسه دور و بریات، واسه جامعت، واسه همکارات، یه حرکتی بکن. اون اتفاق نمیفته. خیلی وقتا بچه‌ها من میبینم که واقعا میترسن، خودشون رو بغل میکنن که وای اجاره خونه‌مو چیکار کنم، وای. ببین تو وقتی یه پروژه شخصی شروع بکنی اتفاقا پویاییت باعث میشه که بقیه توجه بقیه رو به خودت جلب بکنی و بهت پروژه بدن که ازش پول هم در بیاری. تو میتونی مهارتتو بری بالا، تو میتونی تو اون تایم خالی یه چیزی یاد بگیری، یه زبان یاد بگیری، زبانتو قوی تر بکنی، مطلب فرصتی که مطلب روز بخونی در مورد تخصص خودت، چیزی که نمیدونستی. فرصت اینه که بری شبکه سازی بکنی. آقا اصلا من پلنم اینه که امسال مثلا تا آخر اردیبهشت نرم پشت دوربین، برای مثال دارم میگم، فقط میخوام مثلا در طول روز دوستامو ببینم، همکارامو ببینم، هیچ پلن دیگه ای ندارم. آقا من میخوام هر روز 2 تا 3 تا قرار بذارم، فقط دوستامو ببینم، یا اصلا میخوام به چند تا آژانس زنگ بزنم فارغ از کار به عنوان ایران از میخوام بیام ببینم که چه خبره، پلنتون چیه، چیکار دارید میکنید. شاید بس از توش گزارش در بیاد، شاید مثلا این چیزایی که نوشتم تبدیل مثلا یه ویدیوکست بشه، تبدیل به پادکست بشه. نیت داشتن یه چیزه. خیلی وقتا ما نیت انجام دادن خیلی کارا داریم، ولی اینکه پاشیم انجامش بدیم کلا یه چیز دیگه است. و به خاطر همینه که من فکر میکنم که اساساً این ماجرایی که گفتی باز خیلی شخصی و خیلی درونیه. خیلی وقتا کار نکردن ما از ترس میاد، از این میاد که یا از بیکفایتی میاد، احساس بیکفایتی، نه واقعا بیکفایتی. این که مثلا کسی که منو قبول نداره برای چی من این کار رو انجام بدم؟ ما کلی آدم حسابی داریم تو این مملکت که خیلی زبانشون خوبه، خیلی به تبلیغات و به مارکتینگ احاطه دارن، زبان فارسیشون هم خیلی خوبه، یعنی قدرت ترجمه و رسوندن مفاهیمی رو دارن، ولی کار ترجمه نمیکنن. هیچ چیزی رو حاضر نشدن که ترجمه بکنن در اختیار نسل بعدی خودشون قرار بدن. یا دغدغه مندیه نیست یا اینکه نیومدن بگن که خب من یک کلاس برگزار میکنم، اینا رو یاد، یه ورکشاپ اصلا آنلاین برگزار میکنم، اینا رو یاد بچه‌ها میدم، اینا رو یاد اصلا من یه ورکشاپ برگزار میکنم، میگم که مثلا توی یه آژانس تبلیغاتی هر کدوم از پوزیشن‌ها به چه معنیه برای بچه‌ها که میخوان وارد کار تبلیغات بشن. من مثلا جشنواره زیاد شرکت کردم به عنوان داور، یه ویدیو ضبط میکنم، یه صدا با گوشی برمیدارم، یه صدا ضبط میکنم، میگم که این جشنواره ها چجوری میشه وارد شد، کدوماشون مهمن،
روششون چه جوریه فلان، اگر من کمکتون میکنم، مثلا پول میگیرم و کمکتون میکنم. نمیکنیم این کارو. حتی اینکه پولم میگیرم کمک ولی میکنم نمیگی بلام ببین اینطوری تو مشتمون گرفتیم. آقا چیه تو مشتت گرفتی؟ هیچ چی نیست اون تو. ببین اصلا یه حرفی زدی دیگه، گفتی که یکی از بزرگترین مشکلات اینه که همش داریم به این فکر میکنیم من چی کار کنم که بزرگتر باشه، من چی کار کنم که بیشتر دیده شه. یعنی این منیت انقدر ایگوه انقدر رشد کرده، گنده شده، خودش ناخواسته تبدیل شده به یه ترمزی برای اینکه هم تجربه جدید نکنیم هم خلاقیت رو بکشیم. آره بعد میرسه به یه جایی یه کاری انجام میده، کار خیلی خوبه، از اون وره به گود میفته بیرون. دستش نزن یا خراب میشه، همینو برو جلو. آها. اینو دیگه دستش نزن. تو الان اینجا داری تشویق میشی، دیگه همینو بچسب، دیگه نکنه کار بدیت کار ضعیفتری باشه. بابا کار ما رو کی میبینه؟ مگه تیتراژ داره؟ خودت میبینی و خودت میفهمی کار خودت و رفقات. کسی دیگه اینو میفهمه. تاشینه که تو سوشال مدیا ما داریم تو سر خودمون میزنیم که طرف آره نه اصلا یه بیلبورد چند وقت پیش دیدم تو لینکدین گذاشته بودن، یه نقطه جا افتاده بود، یعنی نه یه نقطه زیاد داشته، نمیشه بود مثلا صبحانه با مثلا فلان جا باش تو یا یه همچین چیزی. بحث یعنی چی؟ چاپچی ندیده، آژانس ندیده، طراح ندیده، برند ندیده، ارشاد ندیده. آقا طرف که تارگت اینه نگاه میکنه میگه فلان جا تو سانا صابونه میده، یادم باشه یه روز برم با دوستام یه صابونه بزنم اونجا. دایای کاری نداره اصلا. نمیگه اگه یه نقطه زیاد داشت یعنی که مثلا مو افتاده تو غذاش، که به این دیگه فکر نمیکنه که آره بعضی وقت سوتیای بزرگ برندها میدن، یه وقت میبینی شاید عمدن گذاشتن برای اینکه نظر رو جلب کنه. هر چیزی میتونه باشه. یاد نگاه میکنه میزنه به بغل دستش ببین به جای بای نوشته یا. آره ولی همونجا اسمش هم نگه داشته تو ذهن. حالا کم پیش میاد به خاطر نظارتی که میشه، ولی خب ممکنه. حرفم همینه که ببین واقعا اون بیرون یه جاسی دیگه مهم نیست ما کی هستیم، برای هیچ کی مهم نیست. به قول یکی از استادای خیلی خیلی بزرگم میگفتش که خانواده همسر من تا سالها فکر میکردن که من توی یه کافه پیانو میزنم، یا مثلا فکر میکردم من حالا به شوخی میگفت ولی میگفت فکر میکردم من معمارم، نمیدونم کارم تبلیغاته. داریم دیگه آخه ما جارچی داریم، هوچی داریم، بوقچی داریم، تبلیغاتچی بریم. تبلیغاتچی خیلی محترمیه برعکس اونا، ولی اینم متاسفانه داره با اینا بر میخوره دیگه، کارش نمیشه کرد. یه بچه خوب توی خانواده ناسالم، هر چقدر بچه خوب باشه میگه بچه همون خانواده است. حالا اینم قصه ما این روزا همین شده. تا زمانی که اتحادمون برنگرده، تا زمانی که وجود داشته، میدونیم که وجود داشته، تا زمانی که نشینیم با هم دیگه حرف بزنیم، تا زمانی که سعی نکنیم کار درست درمون انجام بدیم، اول برای صنف خودمون، بعد برای سفارش دهندمون، برای جامعهمون، خیلی نمیشه. یعنی میتونیم 100 بار دیگه هم بشینیم در مورد خلاقیت حرف بزنیم و نمونه عینی زیادی نداشته باشیم در موردش حرف بزنیم. همین الان خیلی میتونم بگم مثلا کار ماکان اصلا خلاق نیست، از بسیاری از جهات هم میتونه حق با اونها باشه. این اتفاق ممکنه که واقعا بارها بیفته. رفیقمون کار میکنه، کارش هم خیلی ترتمیزه، بعد یهو میرن از یه جایی در میارن در اندونزی این قبلا انجام شده. آقا اون قدیم بود که مثلا دستگاه چاپ که اختراع میشد مثلا 135 سال بعدش به ایران میرسه، فلان چیز که درست میشه اینقدر سال طول میکشه که علمش به جای دیگه برسه. الان منی که تو خونم نشستم دارم تو تلویزیون فیلم روز دنیا رو میبینم، یکی در اندونزی، یکی در گینه فلان، یکی در آمریکا هم نشسته همون فیلمو داره میبینه، همون موسیقی رو تجربه میکنه، همون کتابو میخونه، به همون سایت ها دسترسی داره. معلومه تجربیات زیسته مشترک داریم و معلومه که بسیاری از ماها ممکنه که ایده هامون شبیه به هم دیگه باشه، چون دیگه دهکده جهانیه که آقای مکلوهان میگه مصداق در الکی که اینا در مورد علم ارتباطات حرف نمیزنیم، معنی داره دهکده جهانی. همش دنبال این میگه آقا این کپی بود، این نمیدونم از این دزدیده، اون از این دزدیده.
همینگوی تو مارک توین میگه که بدزدید از ما همچنان که ما از پیشینیان خود دزدیدیم. بابا ایده اورجینالی به اون صورت دیگه وجود نداره. این که تو بتونی اون ایده‌ای که قبلا وجود داشته رو امروز به یه نحوی به کار بگیری که تازگی داشته باشه و اثر بخشی داشته باشه، این میشه کار خلاق. یعنی خب همه قصه رو قبلا همه تعریف کردن دیگه. یه کتاب داریم 36 وضعیت نمایشی، میگه کلا در درام 36 تا موقعیت وجود داره. این همه تئاتر رو فیلم پس از کجا اومده؟ همش رو ریشه تو همون 36 تا داره. شیوه تعریف کردنش و فرمشه که در واقع کار رو برجسته میکنه. از این حرفا بیاین بیرون، واقعا یه جایی بالاخره از این گیر دادن‌ها و از این سبب بیاین بیرون، از برندها از اون ترسشون باید خارج بشن. همکاران باید از ترسامون فاصله بگیریم و باید یه چیزی فراتر از کارمون فکر بکنیم. اگه اینجوری باشه این جاب، این مهارت نیست، این کریر ما نیست. در واقع یه چیزی که به واسطش پول میگیریم. امروز من کار نوشتن در واقع خلاق برای تبلیغات، از این راه پول در میارم. فردا میرم تو شیرینی فروشی و میستم شیرینی درست میکنم. فردا میرم تو برقکاری و میستم به اوستا میگه که اینو پیشو سفت کن، من سفت میکنم. این شغل منه. ولی مهارت اون چیزی که تو داری گسترشش میدی دیگه. یه چیزی که یاد گرفتی و هی داری این مهارت رو گسترش میدی، هی داری تو خودت رشدش میدی. رشد از کجا میاد؟ از همین میاد که تو انگیزه داشته باشی. انگیزه چی میتونه باشه؟ بله پول میتونه باشه، بله شهرت میتونه باشه، ولی اون جایی در واقع تو پول و شهرت با هم به دست میاری که خیلی دورتر از دماغ تو ببینی، نوک دماغ تو، و به یه جامعه خیلی بزرگتر که در واقع تارگت تو هم فکر بکنی. اون وقت خیلی میتونی اثر بخشی داشته باشی. شاید هیچ وقت نگن که با تشکر از فلانی که فلان آگهیش فلان شوینده رو ساخت که چقدر رو جامعه ما تاثیر گذاشته، ولی تو اثر خودتو گذاشتی. تو اثر خودتو گذاشتی، میبینی اثر خودتو. اون لحظه که آدم اون اثر رو میبینه فکر میکنم و خیلی شیرین باشه. عالی. بریم سمت جمع‌بندی. مکار مهرپوریا در مورد این صحبت کرد که کوزی کورنر خودش زمانی موتورش روشن میشه، جایی خلاق‌ترین حالت ممکن خودشه که در مواجهه با یک مسئله، یک موضوع، یک سوال، یک بریف، یک احساسی درش شکل بگیره، یک حسی درش به وجود بیاد که ذهنش ناخودآگاه شروع کنه فعالیت کردن. ذهنه داره چی کار میکنه؟ میره شروع میکنه میگرده توی کتابخونه تجربه زیسته این آدم، کتابایی که دیده، کتابایی که خونده، فیلمایی که دیده، موسیقیایی که گوش داده، تجربه زیسته‌ای که داشته، و یک ارتباطی شکل میگیره بینش با اون نیاز و شروع میکنه ایده خلق کردن. یک جاهایی متوجه میشه که اون نیاز، اون بریفه داره یک جورایی احساسات عجیب غریبی رو تو شکل میده که دوست نداره در عین حال که پذیرفته این کار رو انجام بده، روش وقت بذاره و خلاقیت به خرج بده، ولی نمیتونه خلاقیتی رو شکل بده و خروجی داشته باشه. توضیح دادی که زمانی که این اتفاق رو شما داری تجربه میکنی، تو ناخودآگاه شما یک سری اتفاقاتی داره میفته که شده ترمز تو. حالا تو هر چقدر بری ناخودآگاه رو بیشتر بشناسی، بیشتر با ترسای خودت مواجه بشی، با تروماهای خودت روبرو بشی، بیشتر روان خودت رو بشناسی، متوجه میشی که چه پروژه ها و چه سوالاتی رو بهشون نبگی. چون میدونی اگر بخوای بری با اونها رو در رو بشی، خروجی نخواهی داشت، یا اگر خروجی داشته باشی از جنس خروجی واقعی تو نیست، صرفاً برای اینکه اون کار رو انجام دادی
صورت گرفته و به خروجی رسیده. در مورد تأثیر عجیب غریب رو در رو شدن با ترسامون، خارج شدن از منطقه امنمون صحبت کردی. گفتی برای اینکه بتونیم از یه حدی کار خلاقمون رو فراتر ببریم و فاصله بگیریم از یک کار روتین به قول معروف عادی، لازمش اینه که تجربه زیسته رو هی ببری یک جاهایی که از منطقه امن خودت داری دور میشی. خودتو مواجه کنی با اتفاقات، فضاها و موضوعاتی که به صورت روتین نمیتونی تجربه کنی. در مورد این صحبت کردی که یک بخش این که باز دوباره ما بتونیم کیفیت خلاقیتمون رو بالاتر ببریم اینه که ارتباطاتمون رو گسترده کنیم. گیر نکنیم توی فضای کاری که حضور داریم، ارتباطاتی که با آژانس‌ها یا با برندها داریم. بریم توی کارخونه، خود کارخونه رو ببینیم، با کارگرها صحبت کنیم، بریم تو جامعه، با جامعه و مردم ارتباط برقرار کنیم تا ببینیم چه نیازهایی وجود داره. چون در مورد این موضوع گفتی که کاری که ما میکنیم صرفا نباید کاری باشه که راه حل رو حل کنه، چون ابزاری رو داریم که میتونه خیلی خیلی اثرگذارتر باشه، میتونه تأثیرات اجتماعی داشته باشه، فقط به برند کمک نکنه که فروشش بالاتر بره. لازمه این که بتونه اون اثرگذاری اجتماعی و اون جریان سازی رو داشته باشه اینه که خودمون رو بهتر بشناسیم، بریم عقبمون رو نگاه کنیم، نیازهای عمیق خودمون رو متوجه بشیم. دیگه دائم نیایم به بیرون نگاه کنیم ببینیم چه کار تکنیکالی اون کله دنیا داره اتفاق میفته، بیایم اون رو عیناً بخوایم شبیه سازی یا کپی کنیم. چون لحاظ کیفیت و خروجی ها داریم دیگه همسطح شدیم. نه تنها حالا فرصت این رو داریم که این تأثیرات رو بذاریم، اگر واقعاً بیایم به آغوش بکشیم و انجامش بدیم، فرصت این رو داریم که شروع کنیم برای کشورهای همسایه، برای جامعه 130 میلیونی فارسی زبان کشورهای اطرافمون هم کار کنیم. چون شباهت داریم لحاظ فرهنگی، لحاظ جغرافیایی، لحاظ نیازهایی که هممون روزانه باش درگیریم. در مورد تأثیر از این شاخه به اون شاخه پریدنهات، از این نگرش که صرفاً وقتی سفارشی ندارم نگم کار نیست، برای همین بشینم زمانم رو به بتالت بگذرونم صحبت کردی. در مورد این گفتی که ماها میتونیم آدمهایی باشیم که به شخصه تأثیرات خیلی بزرگتر و بیشتری بذاریم اگر دغدغه داشته باشیم، اگر احساس نیاز کنیم که میتونیم بریم تأثیر بذاریم، نسل‌های بعد رو آموزش بدیم و کمک کنیم که خروجی‌های دیگه‌ای بشه و رشد اتفاق بیفته. اگر این کارو بکنیم، تازه داریم میگی که چون یک چرخه هست، ما یه تبلیغاتچی میتونیم کمک کنیم که اقتصاد پربارتر بشه، قوی‌تر بشه، کار بیشتر برای خودمون پیش بیاد و باز دوباره هی موتور داغتر و داغتر و گرمتر بشه، تندتر و تندتر و تندتر کار کنه. فکر میکنی چیز دیگه یه میخوای به صحبتایی که کردی اضافه کنی؟ ببین یه اصلاحیه یا یه تکمیل موضوع من فقط بدم. اینکه اونجا فکر کنم که ناقص صحبت کردم در خصوص کشورهای اطراف که ما میتونیم بهشون سرویس بدیم. در واقع من نمیتونم برای یه تاجیک بنویسم، من نمیتونم برای یه عراقی بنویسم، چون من تجربه اون فرهنگ رو ندارم. اما من میتونم به لحاظ مهارتی کنارشون باشم، به لحاظ خط دادن تکنیکال کنارشون باشم. اتفاقا اون وقت من داشتم صحبت برعکس میکردم، یعنی اینکه همین اتفاق الان داره برای ما میفته. یه سری از بریفای ما داره از ترکیه و امارات و اینا میاد برای برندهای خارجی، در حالی که اونها نمیدونن
اونا مثلا یه برند خیلی معروف موبایل و لوازم خونگی چند سال پیش آگهی ساخته بود که بریفش از امارات اومده بود و تقریبا تو این آگهی زنی وجود نداشت، در حالی که در فرهنگ کف این مملکت خانم ها خیلی طرفدار فوتبال داریم بین خانم ها. به لحاظ در واقع تولید محصول، به لحاظ ارسال محصول، صادرات محصول به جای دیگه و صادرات تخصص‌های تبلیغات به کشور منطقه، ما میتونیم کمک بکنیم ولی هیچ وقت نمیتونیم جای اونها ایده پردازی بکنیم تا زمانی که مثل اونها زندگی نکرده باشه. خیلی احتمالش کمه. قادر همینه که یه وقت مثلا ما یه فیلم خارجی میبینیم که در مورد ایرانه و خنده‌مون اولش خنده‌مون میگیره، میگه ایران که این شکلی نیستش. خب اونا مشاور ایرانی نداشتن و تو ذهن خودشون چیزایی اومده نوشتن دیگه. میدونی مثل چی میمونه؟ مثل این میمونه که من بلد نباشم که یه سبزی فروش، یه کارگر یا یه بقال چجوری حرف میزنه، اصلا تا باش هم کلام نشدم. من هیچ وقت نرفتم توی کارخونه با یه کارگر هم کلام بشم، باش صحبت بکنم. خب چجوری میتونم از زبان اون دیالوگ بنویسم؟ همون میشه که همه راننده کامیونا داشتی فلان اینجوری حرف میزنن دیگه. تیپ درست میکنیم، تیپای دم دستی 50-60 سال گذشته صحبت میکنیم. الان راننده کامیونی که ترانزیت از تهران تا اروپا میره برمیگرده مثل بولول انگلیسی داره برات صحبت آره میکنه. دیگه اون آدم قبلی نیست. وقتی چه میدونم 20 میلیارد قیمت کامیون ولوشه که داره باش همه جای تا تای غربا میره، دیگه نمیتونی تو انتظار داشته مثل قدیم کامیون بنز نارنجا رفتار بکنه که مثلا میبینی که سازنده آگهی اومده مثلا این چیز برای لوازم یدکی خودرو تو تعمیرکار اومده لباس تمیز، آقا اصلا همون لحظه لباسش عوض کرده. دستای جوون مثلا 20 ساله دست به سیاه‌سفید نزده. خب نمیشه این کارگره. اون کسی که تارگت تو اونجا اتفاقا تعمیرکار است، چون قراره که تعمیرکار این آگهی ببینه سفیر تو بشه که لنت ترمز تو رو مثلا بفروشه. وقتی میبینه که اون آدم شبیه خودش نیست و مثل خودش حرف نمیزنه و مثل خودش لباس نپوشیده و مثل خودش راه نمیره، خب معلومه که سفیر تو هم نمیشه. و به خاطر همینه که بخشی زیادی از اون تجربه زیسته زندگی کردن بین مردمه. که وقتی سفر میری با آدمای محلی حرف بزنی، وقتی توی مغازه میری با آدم‌ها حرف بزنی و بشنوی. مهمتر از همین اون شنوایی فعاله اون اینجا به درد میخوره. بشنوی و ضبط بکنی، شاید یه جایی تبدیل به یک کلید بشه که یه دری رو برای تو باز بکنه. و اینه که هی داریم میگیم که این مهارت رشد بکنه. یکی از راهاش همینه واقعا. ارتباط با آدم هاست. ارتباط با آدم ها تو تمامه. ما یه بخش سنتی داریم تو ایران که اتفاقا شاید بخش زیاد از محصولاتی هم که استفاده میکنن محصولات فله باشه. هنوز از بازار براشون جنس میارن. نخود لوبیا رو نمیرن گلستان بسته بندی بخرن، گونی میخرن، برنج و فلانی خودش براشون. ما هیچ وقت کار نکردیم رو اینا، اصلا به رسمیت نشناختیم اصلا، در حالی که حداقلش یه بخش زیادی، یه بخش میلیونی جمعیت هن دیگه. ما چرا رو اونا تا کار نکردیم؟ تهش این شده که یه مادر بزرگه مثلا به عروسش میگه مثلا اینجوری هم بزن دیگو، یا مثلا یه پیرمردیه که خدا رو شکرم تو این چیزا یا آدمای عینک استکانی یا پیرمردان که کتاب بخونن دیگه. آدم سالم اصولا آدم سالم و جوون نداریم کتاب بخونه. حافظی هم جلوش باز مثلا داره یاش تیپ آقا تو فرصت اینو داری که اگر هم حتی میخوای تیپ سازی بکنی تیپ 1403 رو بسازی، نه تیپ 70 سریال پدر سالار رو اینا رو. آره یه ذره بروز بکنیم خودمون رو. این فکر میکنم که مهمترین چیزی که امروز باشه احتیاج داری. خیلی هم عالی. این گفتگو رو به کی تقدیم میکنی؟
به خودم. خب به خاطر اینکه یه بخش زیادی از این حرفا رو خودم بعد دوباره برای خودم دوره میکردم. آره ولی خارج از این موضوع واقعا آدمایی که در طول تاریخ موندن تو این سرزمین رو ساختن. این خیلی مهمه. درسته که زمانی که این کره زمین پدید اومد هیچ کسی نبود که خط بکشه بگه که اینجا ایتالیاست، اینجا ایرانه، اینجا فلان. هیچ کی نبود، سرزمینه یه دستی بوده دیگه. مرزها درست شد، قوم‌ها درست شدن، ملیت‌ها درست شدن، ولی خاکی داریم توش زندگی میکنیم در درجه همین خاک، همین سرزمین و بعدش کل اکوسیستم و کل محیط زیست و هر جای دیگه‌ای نیاز به مراقبت داره که بعضیا این احساس مسئولیت رو درک میکنن. فکر میکنم که اون آدمایی که سعی کردن تو این سرزمین بمونن، بسازن، مراقبت بکنن از آدمایی که قراره که تو این سرزمین بعدها زندگی بکنن و رشد بکنن، به اونا سرویس دادن، به اونا خدمت دادن، به اونا کمک کردن. فکر میکنم که دوستان به اونا تقدیم کنم. مرسی ماکان، خیلی لطف کردی. به کوزی کورنر اومدی، به من که حسابی مزه داد. خیلی خوش گذشت. مرسی واقعا. دمت گرم که تا اینجای برنامه همراهمون بودی. همونطور که میبینی این یه کار تیمی و کلی آدم دارن براش زحمت میکشن. ازتون یه خواسته دارم، این که ما رو توی پلتفرم‌های مختلف که حضور داریم دنبال کنید. هر چقدر کامیونیتی ما بزرگتر بشه صدامون بلندتر میشه. اینطوری به هدفمون که تبدیل شدن به یه پادکست بین‌المللیه میتونیم برسیم. اگه به اونجا برسیم میتونیم از چهره‌های مختلف شناخته شده و تاثیرگذار دنیا دعوت کنیم تا به کوزی کورنر بیان و در مورد خلاقیت حرف بزنن. مراقب خودت باش، به زودی میبینمت.